روایات یکی از واضح ترین دمنی روایات خوب تو گوش کن. یکی از واضح ترین کلیر که است کرکترستیکس منافقین را که قرآن بیان کرده، روایات بیان کرده، او ریاکاریه. چرا؟ چون که منافق در دل خوب خدا را قبول ندارد، به ظاهر خوب اونگا ما بسیار دیندارو، ما بسیار خوب آدمو. و در سرد اسلام مسئله توخین موضوعات دارم اثرات بسیار منفی داره، نیگاتیو امپکت داره که در صدر اسلام منافقین امانت خود خورا خوب شوکت و خلافت را غصب کرد تا امروز را یکنیم عرب آبادی مسلمان ها 14 سال پیش تا حالی مسلمان ها در جانب یک لگه هستند. از خاطر چی؟ از خاطر همزی ریاکاری و ما باید از ریاکارها باید بازی نخویم. اونها خودمون بودن ما بسیار خوب آدم هستیم. یک عرب آبادی مسلمان ها امروز گرویده ای از اینا هستند. شما جرأت میتونید در پاکستان مورد خلاف شو بگید شما آرتیکل اگینست هم توهین صحابه و فلان شما قید کنید، شاید شما بکشن. لیکن خود در صدر اسلام تاریخ تو کنیم و این مسئله خوب پذیر شد، اپلای شد دیگه. مسلمان ها امروز بدبختی شد توهین. لذا عزیزان من گناه را فقط طرف تقرب شد و نکنیم که خدا نزدیک نموشیم. اثرات منفی در دنیا هم نشون میده خود خورا. گفتم کلانها بزرگای دو نمبر ما قابض میشه برای امام بارگاه ها، برای کارهای خوب و از بین ببر نابود کنه. و ما دیدی علما میتر علما ور نجو برابر مال کی پروردگار عالم از باری علمای سوچی مودا امام علی علیه السلام خانه دین را کسته خراب کرد.